اخبار رسیده مبنی بر این که از داروهای لاغری دارن از در واقع مواد مخدری به نام شیشه استفاده میکنن. میخوایم ببینیم این قضیه چقدر صحت داره. واقعیتش این صحت داره و این کار رو دارن انجام میدن. متاسفانه بیشتر تو عطاری ها ما مسئله رو شاهد بودیم که در اتفاق میفته. درسته، یعنی مواد شیمیایی، داروهای شیمیایی از شیشه استفاده نمیشه؟ چرا؟ از شیشه هم استفاده میکنن چون بی‌اشتهایی عصبی میده. اینو میان قاطی مثلا حالا به اسم دارو گیاهی یا چیزای دیگه قاطیش میکنن و به مردم میدن و جواب خوبم میگیرن، ولی نمیدونن که چی دارن مصرف میکنن. یعنی مجوز به این داروها داده شده یا نه؟ دیگه دارو شیشه که مجوز نه. عرض کردم مواد داروهای شیمیایی آیا از شیشه استفاده میکنن؟ شما فرمودید بله. داروهای شیمی نه، ما هیچ داروی شیمیایی نداریم که چیزی باشه. اصلا کلن ما دارویی که بی اشتهای عصبی بده اصلا تو داروخونه نداریم، همچین داروی استانداردی نداریم. درسته. خب داروگیایی ها چطور؟ چجوری اونا در واقع مجاز؟ اونا این مواد دقیقت غیر مجاز رو میان از آرزش استفاده میکنن، عوارض بی اشتهایی میده، اونا رو میان استفاده میکنن تو داروهاشون. خب آیا پیگیری از سمت شما صورت نگرفته؟ درصد به شدت داره جمع آوری میشه، برخورد میشه در سطح وسیع. الان ما تعداد زیادی تا الان تو همین مخصوصا یک ماه گذشته موارد اینچنینی رو به دادگاه معرفی کردیم. خب آیتون میفرمایید حالا اونایی که دارن استفاده میکنن از این داروها یه در واقع توصیه داشته باشید که این داروها میتونه چه تبعات درازمدت یا حتی کوتاه مدتی براشون داشته باشه؟ صد درصد. خب ببینین، نه تنها که شیشه، که حتی داروهای دیگه هم توش میذارن. مثلا باز برای چاق کننده ببینین داروهای مثلا دگزامتازون مثلا توش قرار میدن یا پردنیزولون مثلا که یک کورتونه دقیقت اضافه میکنن به این داروها و بدن فرد آب میاره. یعنی هم لاغر کردنشون هم چاق کردنشون ما موارد متعددی داریم که دارن داروهای شیمیایی رو قاطی داروهای گیاهی میکنن. و به هر حال ما توصیه همون بر اینه که مراقبت کنن. متاسفانه بازار بدی شده خصوصا تو حوزه عطاری ها و اینا دارن از این عدم آگاهی مردم سوء استفاده میکنن و این داروها رو اینجوری در اختیار مردم قرار میدن. 100%. اما موارد زیادی داشتیم، چندین موارد خیلی زیادی داشتیم که مثلا دارو مصرف کردن و بعد دچار مشکلات خیلی جدی شدن، مثلا بیماری کوشینگ درش ایجاد شده به خاطر اینکه همین داروهای چاقی خورده. یا همونطور که گفتین، خب وقتی شیشه یه مدتی فرد مصرف کنه خطر اعتیاد داره دیگه برای فرد.